فکر کردن شجاعت میخواد. فکر کردن حوصله میخواد. وقتی به فکر کردن فکر میکنیم دقیقاً به چی فکر میکنیم؟ به مسائل و مشکلات معیشتی، مسائل سیاسی یا نگرانی‌های کاملا روزمره. دولت‌های تمامیت‌خواه، حکومت‌های تمامیت‌خواه مشترکاً از مردمشون یه خواسته دارد. لطفاً، خواهشاً فکر نکنید. اما اگر از کشورها و دولت‌های تمامیت‌خواه که بگذریم، به کشورهایی فکر کنیم که دارن توی آزادی کامل به سر میبرن، توی پیشرفت تکنولوژی، توی این عصر پیشرفت تکنولوژی، اون موقع چی؟ آیا اون موقع استقلال فکری وجود داره؟ آزادی اندیشه وجود داره؟ یا همچنان انسان‌ها درگیر اندیشه های دیگرانن؟ داریم تو دورانی زندگی میکنیم که هر کس که یه دوربین داره میتونه تاثیرگذار باشه. همون واژه اینفلوئنسر. آزادی اندیشه واقعا چیه؟ دوستان گرامی سلام، فریال هستم. اگر به موضوعات مختلف علوم انسانی علاقه‌مند هستید با من و مرشاد همراه باشید. وقتی که صحبت از آزادی اندیشه میشه، یکی از بهترین منابعی که میتونیم بهش رجوع کنیم مقاله روشنگری چیست از ایمانوئل کانت هست. توی این قسمت از پیکنیک سقراطی به این مقاله میپردازم. در مورد این مقاله اگر بخوام نسبت شخصی خودم رو باش بگم، من خیلی خودم آدم خوششانسی میدونم که توی دوران دبیرستان با این مقاله آشنا شدم و توی مراحل مختلف زندگی یادآوری اون به من خیلی کمک کرده. بعضی آدما وقتی باهاشون از سیاست صحبت میکنیم یه حرفی دارن که میگن من سیاسی نیستم، در حالی که یه کمی بعد از اینکه باهاشون وارد گفتگو میشیم میبینیم که به یه بخشی از سیاست جامعه خودشون معترض هستن، ولی لزوما اونو توی دسته‌بندی سیاست قرار نمیدن. و هر صورت ارسطو میگه انسان یک موجود سیاسیه. اما این فقط شامل سیاست نمیشه. توی روزمره هم الگوهای تکرار شونده خیلی زیادن، مثل مد و یا چیزهایی که ترند میشن، لایف استایل، مایندست. تمام این کلمات خارجی که حالا وارد زبان فارسی هم شده برای ما واژه‌های بیگانه‌ای نیستن و میتونیم یه تصوری ازشون داشته باشیم. این رفتارها و الگوهای تکرار شونده به مرور زمان تبدیل به نوعی الگوی رفتاری برای ما میشن و یه موقعی به خودمون میایم میبینیم رفتیم روی دور اتومات و داریم فقط اونا رو تکرار و تقلید میکنیم و در موردشون دیگه اصلا فکر نمیکنیم، صرفا داریم اونا رو زندگی میکنیم. پس در واقع میشه گفت برای عقب نیفتادن از توده جامعه سعی میکنیم که ما هم تقلید بکنیم. اما توی اینجای کار کانت چه کمکی میتونه به ما بکنه؟ نمیدونم توی قسمت‌های قبلی موفق شدم اینو به خوبی بگم یا نه، اما بخش‌های مختلف علوم انسانی به هم مرتبط هستن. یعنی وقتی که فلسفه میخونیم خیلی مهمه که چارچوب تاریخی فکری که اون فیلسوف توی دوران خودش داشته رو در نظر بگیریم و بدونیم که اصلا علتش چی بوده که این فکر به ذهنش رسیده. همونطوری که توی دنیای خودمون الان مهمه بدونیم چرا به یه سری افکار میرسیم. همینطور این موضوع شامل حال ادبیات و هنر هم میشه. بیخود هم نیست که توی دانشگاه‌ها رشته‌های بهشون میگن رشته‌های بین‌رشته‌ای یا اینتردیسیپلین که شما از چند تا شاخه مختلف وام میگیرید برای اینکه یک موضوعی رو بهتر متوجه بشید و اصولاً این نگاه از بالا و به کل هست که میتونه به ما کمک بکنه. در مورد موضوع عصر روشنگری هم همینطوره. ما میتونیم به آثار ادبی، هنری و تاریخی اون دوران نگاه بکنیم تا بتونیم بهتر این دوران رو متوجه بشیم. و اما چند مورد تاریخی به عنوان پیش نیاز مقاله روشنگری چیست از کانت.
ما چند تا دوره مهم رو داریم که برای تاریخ مدرن غرب سرنوشت ساز و تاثیرگذار بودن: یونان باستان، روم باستان و قرون وسطی. در ادبیات و هنر و تاریخ اروپایی از دوران قرون وسطی به عنوان سیاه‌ترین اعصار یاد میشه. با اکتشاف آمریکا در سال 1492 توسط کریستوف کلمب ما وارد عصر جدید میشیم. چرا اینو عنوان کردم؟ چون این برای عصر روشنگری خیلی اتفاق مهمیه. اتفاق دومی که جدایی قرون وسطی رو از عصر جدید رقم میزنه اختراع اولین دستگاه چاپ توسط گوتنبرگ و بعد اولین ترجمه کتاب مقدس مسیحیان به زبان آلمانی توسط مارتین لوتره که این پیدایش مذهب پروتستان تحت عنوان رفورماسیون به معنای اصلاحات خودش جنگ 30 ساله رو به خصوص توی اروپای مرکزی راه میندازه. در واقع این اتفاقاتی که الان عنوان شد رو مرز جدایی این دوتا عصر یعنی قرون وسطی و عصر جدید میشناسن. تصورشو بکنید، استعمارگری و اکتشافات و زمین گرده و جنگ‌های مختلف و امپراتوری عثمانی همه بهاییه که اروپا داره توی این چند سده که از قرن 15 یعنی همین عصر جدید شروع شده پرداخت میکنه و از طرفی با سیاست‌های استعمارگرایانه داره به مردم ملل دیگه هم تحمیل میکنه. چیزهایی که خود اروپا نداشته داره تو جاهای مختلف دنیا کم کم پیدا میشه و آتیش اشتیاق بیشتر دونستن و کشف کردن توی وجودشون شعله‌ور میشه. این در حالیه که کلیسا هم از قرون وسطی به این ور قدرت گرفته و یه چالش همیشگی رو به وجود آورده، به خصوص بعد از دو قطبی بین کاتولیک ها و پروتستان ها. بعدش هم که در بحث‌های هنری و فرهنگی پیدایش دوران رنسانس در قرن 16 رو داریم که در زبان فرانسه به معنای نوزاییه و منظور از نوزایی بازگشت به شکوه و جلال یونان باستانه. یعنی ما تشنگی می‌بینیم برای دونستن، برای برگشتن به فرهنگی پیش از پیدایش مسیحیت، در مذهب تحول به وجود آوردن. تو عرصه هنر هم که آثار مهم میکلانجلو و داوینچی رو میشناسیم. خیلی مهمه که ما این نگاه از بالا به این تاریخ رو داشته باشیم و خیلی سریع جزئیات رو رد بکنیم و فقط به طور کلی این رو در نظر بگیریم که بتونیم متوجه این بشیم که یک سلسله از اتفاقات برای چی رخ میدن، تا اینکه بیایم جزئیات رو زیر میکروسکوپ قرار بدیم و بخوایم دونه دونه اونها رو تحلیل بکنیم. عصر روشنگری حدوداً از سال 1700 میلادی شروع میشه و کم کم اینجاست که دوران شکوفایی فلسفه و شنیدن انواع و اقسام اسمهاییه که خیلی اسمهای بزرگی هستن و شما حتما باشون آشنایی دارید، از دیوید هیوم، جان لاک، ژان ژاک روسو تا خود امانوئل کانت گرفته. توی عصر روشنگری ما در دورانی هستیم که انواع و اقسام تحولات و اندیشه‌های حقوق بشری شکل می‌گیرن. البته که ما بردهداری و استعمارگری رو همچنان در این دوران داریم، اما اولین گرایشات بشردوستانه همون دوران شروع میشن. توی امپراتوری هابسبورگ تحت فرمانروایی ماریا ترزیا هم یه اصلاحات خیلی عمیقی در آموزش و پرورش شکل میگیره. ایده های انقلاب کبیر فرانسه و همینطور پایه‌های سکولاریسم یعنی جدایی دین از سیاست هم در همین دوران روشنگری هستش که میبینیم. خب برسیم به کلمه روشنگری. خود کانت به هیچ عنوان توی زبان آلمانی از کلمه‌ای که واژه روشن درش وجود داشته باشه استفاده نمی‌کنه. کلمه آفکلرونگ آلمانی در زمان حال معانی مختلفی داره، صرفاً روشنایی درش نیست، برعکس زبان‌های فرانسه و انگلیسی و فارسی. توی انگلیسی کلمه enlightenment و توی فرانسه اکلرسیسما به کار میره و توی فارسی هم که روشنگری ترجمه شده. توی زبان آلمانی کلمه آفکلرونگ الان 3 معنی مشخص داره. اول اینکه آموزش جنسی به این معنی که کودکان، نوجوانان یا بزرگسالان اطلاعاتی در مورد مسائل جنسی تو مدارس پیدا میکنن که توی همین دوران معاصر بهش میگن آفکلرونگ یا همون روشنگری. دومیش
به معنای نظامیه، به این معنی که یک کشور اطلاعات نظامی در مورد کشورهای دیگه به عنوان مثال از طریق سرویس‌های اطلاعاتی به دست میاره. و سوم، در نظام آموزش پزشکی به این معناست که فرد اطلاعاتی در مورد بیماری‌ها و گزینه‌های درمان دریافت میکنه. پس بهترین ترجمه برای کلمه آفکلرونگ میتونه آگاهی یا همون روشن شدن و روشنگری داشته باشه که به نظر من ترجمه خیلی قشنگیه. مقاله روشنگری کانت در سال 1784 در آلمان منتشر میشه. کانت مقاله روشنگری چیست رو در سال 1784 در پی یک سری بحث‌هایی منتشر میکنه که در مورد همین موضوع به وجود اومده. در واقع این مقاله خودش پاسخی و یا ریاکشنی به اون افکاریه که قبل از خودش وجود داشته و اما روشنگری رو میاد و همون اول مقاله توصیف میکنه. روشنگری یعنی بیرون آمدن انسان از نابالغی خودخواستش. نابالغی یا توی فارسی سغارت هم ترجمه شده که به نظر من یکم کلمه سختیه. همون نابالغی فکر میکنم برای هممون قابل ترسیم تر باشه. در واقع میگه روشنگری یعنی بیرون آمدن انسان از نابالغی خودخواستش در بکارگیری فهم خودش بدون کمک دیگران. از یک کلمه یا بهتر بگیم از دو کلمه لاتین استفاده میکنه و این رو به گونه دیگه‌ای توی آلمانی ترجمه میکنه. کلمه ساپر آوده. ساپر آوده دقیقاً هم شجاعت توش به کار رفته، شجاعت انجام کاری و هم به کارگیری خرد. پس تماما بهترین ترجمه اینه که در بکارگیری فهم و خرد خودت شجاعت داشته باش. همون اول مقاله میاد تکلیف خودش رو با خواننده روشن میکنه. یعنی وقتی که میاد این کلمه رو توضیح میده در عین حال هم عللش رو میگه. علت اصلی به کار نگرفتن خرد ترس و تنبلیه. در واقع خود کانت هم به همین برندگی صحبت میکنه و میگه اصلا آسایش در اینه که ما نابالغ باشیم و سرپرستی فهم و درک خودمون رو به عهده یک نفر دیگه بذاریم. پس شد دو تا چیز، بزدلی، تنبلی. دیگه این که خیلی مهمه بدونیم که فرد نابالغ با بالا رفتن سنش الزاماً به بلوغ نمیرسه. به همون صورت نابالغ رشد میکنه و پیر میشه و همچنان مسئولیتش به عهده دیگرانه. یه مثالی که خود کانت میزنه توی امور پزشکیه. میگه یعنی من یه پزشکی دارم که در مورد تغذیه منو روشن میکنه، دیگه نیازی نداره من خودم به تغذیه سالم فکر کنم، پزشکم برای من این کار رو میکنه. در مورد امور مذهبی هم یه روحانی هست که به من بگه کتاب مقدس چی گفته، نیازی نداره من خودم برم مطالعهش کنم یا خودم در موردش فکر کنم. اون فرد روحانی بهتر میدونه که از لحاظ معنوی برای من چی درسته و چی غلطه. یه چیزی که خیلی جالبه توی دوری از بکارگیری فهم، کانت به خود زنان هم توی اون جامعه اون موقع اشاره میکنه، ولی پرانتز میگه حتی برای جنس زیبا، از کلمه جنس زیبا برای زنان استفاده میکنه. من حالا وارد این بحث نمیشم که این زن ستیزانه هست یا نیست. ما باید توی همونطور که گفتم توی هر بحث فلسفی یه مقداری انصاف داشته باشیم و چارچوب اون دوران رو هم در نظر بگیریم، ببینیم زنان اصلا توی جامعه چه نقشی داشتن و همین که حداقل توی پرانتز بهشون اشاره کرده میتونه یه کمی هم دو پهلو باشه، میتونه در واقع خودش یه تلنگر باشه. به طور کلی درباره فیلسوف‌ها نقدهای زیادی اومده که رفتارشون توی زندگی با چیزهایی که میگفتن بعضی اوقات متفاوت بوده و عقاید دیگه‌ای هم داشتن که خیلی شاید مثبت نبوده. خب برگردیم به متن. توی متن خود روشنگری چیست، کانت انسان‌هایی که نابالغ هستن رو به حضور بودن درون یه نوعی از روروک تشبیه کرده که توی تصویر میبینید که به دور کمرشون بسته بوده، بهش میگفتن گنگل واگن، اما توی ترجمه فارسی اینو یوغ ترجمه کرده که البته اشتباه هم نیست، چون در ادامه متن خود کانت از کلمه یوغ استفاده میکنه برای اینکه بگه آدم‌ها در واقع افسارشون دست کسان دیگری هست. ولی اینجا در این قسمت خیلی جالبه که این کلمه روروک رو به کار میبره که باید دیگری این رو بکشه. در هر صورت همه چیز مشخصه.
چه یوغ باشه چه روک، یه چیزی هست، یه وسیله‌ای هست که باعث میشه انسان نابالغ توسط فرد سرپرستش به این سمت و اون سمت کشیده بشه و خودش اراده‌ای برای حرکت نداشته باشه. این منو یاد یه موضوع خیلی جالب انداخت، یاد یکی از صحنه‌های یه سریال تخیلی انداخت که به تازگی دیده بودم و شاید شما هم دیده باشینش. یکی از شخصیت‌های داستان در جای گیر یه گروهی میفته که قلاده به گردنش میندازن و سعی میکنن اینو مثل خیلی های دیگه با سبک مورد پسند خودشون از نو تربیت کنن یا حالا تو کانتکست خودشون رام کنن. به محض اینکه حتی فکر نافرمانی یا خیانت به سرپرستشون به سرشون میزده آسیب میدیدن و یا تا مرز خفگی توسط همون قلاده‌ای که به دور گردنشون بود پیش میرفتن. خلاصه که انسان نابالغ هیچ اراده و یا علاقه‌ای برای بیرون اومدن از اون یوغ، از اون افسار رو نمیتونه داشته باشه، چون به مرور زمان هم بهش عادت میکنه. باز اینو میتونیم در نظر بگیریم مثل یه زندانی، مثل یه گروگان که وقتی سالهای سال گروگان گرفته شده نمیتونه خودشو به راحتی آزاد کنه و بره جلو. خود کانت میگه این مثل این میمونه که طرف حتی اگر قدم اول رو هم بتونه جلو بره و خودشو آزاد بکنه از این بند، از این افسار، توی قدم بعدی به یک گودال که میرسه بازم میمونه که چجوری باید حرکت بکنه. یعنی دوباره تردید میاد سراغش حتی اگر یه بار این جسارت رو به خودش بده و این جسارت باید دائمی باشه و تبدیل به عادت بشه. در غیر این صورت این اراده به خودی خود خیلی ممکن نیست. در هر صورت کانت یه روزنه امید میبینه و میگه که این بیرون اومدن از نابالغی خودخواسته یه راه حل داره، اما مستلزم آزادیه. آزادی از اینکه بتونه اجازه داشته باشه این جسارت رو به کار بگیره و از اون حالت بیرون بیاد، از اون حالت خودخواسته بیرون بیاد. و یه نکته که خیلی مهمه، میگه روشنگری با انقلاب‌ها اتفاق نمیفته. ما نمیتونیم یه جامعه رو به روشنگری وادار کنیم، مجبور کنیم. تک تک افراد یک جامعه خودشون باید به اون روشنگری برسن و این باید خیلی به مرور اتفاق بیفته و ذره ذره با آگاهی بیشتر و یک شبه اتفاق نمیفته. این یه ره 100 ساله است. آزادی خودش یه مفهوم خیلی سختیه توی فلسفه و کانت خیلی کوتاه بهش میپردازه، طولانیش نمیکنه. میاد میگه آزادی تا جایی که خطرناک نباشه، یعنی وظایف رو زیر سوال نبره. وظیفه و احساس مسئولیت برای کانت به طور کلی خیلی مهمه، نه فقط توی این مقاله. پس این آزادی باید تا یه حدی هم محدود بشه، ولی باید وجود داشته باشه و مستلزم بیرون اومدن از این نابالغیه. یعنی خود کانت قبول داره که استقلال فکری نمیتونه در هر جایی به عمل برسه. مثلا کسی که یه سربازه نمیتونه از فرمانده خودش سرپیچی بکنه، یا کسی که روحانیه نمیتونه بیاد موعظه هاشو عوض کنه و بگه ولی من اینطوری فکر میکنم. پس این برای کانت مشخصه که توی چارچوب جامعه و قوانین و مقرراتی که ما داریم توش زندگی میکنیم نمیشه به راحتی سرپیچی کرد و نظر شخصی داد. فرمانده ارتش به سربازش میگه بحث نکن، اطاعت کن. روحانی میگه بحث نکن، ایمان بیار. اداره مالیات میگه بحث نکن، مالیاتتو پرداخت کن. پس میاد و برای روشنگری 2 تا تفکیک ایجاد میکنه. یکی به کارگیری خرد به صورت عمومی، یکی به کارگیری خرد به صورت خصوصی. به کارگیری خرد به صورت عمومی به این شکله که همون فرمانده، همون روحانی و هر فرد دیگه از جامعه میتونه شب وقتی که کارش تموم شد، وظایفش رو انجام داد به درستی، بیاد و انتقاداتی که داره رو انجام بده. اگر یک کسی به مالیات انتقاد داره بیاد اون انتقاد رو انجام بده، ولی نمیتونه مالیاتش رو پرداخت نکنه چون این شامل جرم میشه. پس میگه به کارگیری خرد به صورت عمومی یعنی اینکه فرد به عنوان پژوهشگر در قالب یک پژوهشگر بیاد و اون چیزی رو که بهش انتقاد داره رو صادقانه بگه و راجبش حرف بزنه و این البته مستلزم اینه که اینو در کمال امنیت انجام بده. یعنی برای این نظری که به عنوان یک پژوهشگر اومده ارائه داده مورد بازخواست قرار نگیره. و به کارگیری خرد به صورت خصوصی همینه که توی کار خودش به کارهای خودش میرسه و نظرش رو هم داره
ولی نمیتونه اونو جار بزنه. در مورد توافقنامه ها کانت خیلی حرف قشنگی میزنه و میگه که نسل‌های گذشته نمیتونن برای نسل‌های آینده تصمیم گیری بکنن. ما نمیتونیم به خاطر یه عهدنامه‌ای که پدر بزرگ ما در زمان خودش امضا کرده که اونو امضا کرده که خودش از یه سری مزایا بهره مند بشه، در زمان خودمون بخوایم اونو ادامهش بدیم، اون توافقنامه و عهدنامه رو ادامه بدیم. و میگه کاملا عادیه که در دوران آینده افراد اون توافقنامه ها رو زیر سوال ببرن و حتی قبول نداشته باشن و حتی اونا رو جنایتکارانه بدونن. اگر نسل کشی توی یک دورانی مشخصاً چیز مناسب و درستی بوده، قرار نیست نسل‌های بعدی اونا رو چشم بسته انجام بدن. همینطور درباره روشنگری به شدت به این اتکا میکنه کانت که روحانیون باید آزادی داشته باشن، باید این آزادی رو داشته باشن که بیان و عقاید خودشون رو مطرح بکنن فارغ از چیزی که کلیسا بهشون آموزش میده. یعنی کاملا روی این قضیه روحانیت تاکید داره. در عین حال روی این هم تاکید داره که ولی باید مواظب باشیم که هیچ کس این اجازه رو به خودش نده که اون چیزی رو که فکر میکنه درسته تبدیلش بکنه به یک قانون واقعی و همیشگی و هیچ کس اجازه نداشته باشه اون قانون رو زیر سوال ببره. این خیلی مهمه چون داره دقیقاً به حاکمیت دینی اشاره میکنه، به دیکتاتوری مذهبی داره یه جورای غیر مستقیم اشاره میکنه. در ادامه کانت میگه میشه روشنگری رو یه نفر برای خودش یه مدتی عقب بندازه، نه اینکه به طور کامل باطلش کنه یا برای دیگران اونو ممنوع اعلام بکنه. همینطور حاکمیت هم باید به این موضوع توجه داشته باشه و فیدبک هایی که مردم بهش میدن رو رعایت بکنه و به کار بگیره و حتی باز هم توی دخالتش در امور روحانیت همه این نظرهای بیرونی رو هم در نظر بگیره. کانت میگه اگر ازش بپرسن که توی دنیای روشن شده‌ای زندگی میکنیم، توی دنیای زندگی میکنیم که همه روشن فکر هستن، میگه جوابش منفیه به این سوال، اما معتقده که در عصر روشنگری به سر میبرن توی اون دوران. یه مقدار هم از شاهزاده اون موقع فریدریش تعریف و تمجید میکنه که میگه شاهزاده روشنیه، افکار روشنفکرانه‌ای داره، من کاملا امید دارم به اینکه سکان این کشتی رو به یک سمت درستی میبره و جامعه میتونه کم کم با خیال راحت افکار خودش رو بیاد و بیان بکنه. در واقع میگه خود فریدریش هم به این اعتقاد داره که انسان برای اینکه بتونه از خامی خودش بیرون بیاد احتیاج به روشنگری داره، پس به آزادی نیازه. یه چیز دیگه هم که میگه، چون گفتم خیلی تاکید داره روی امور مذهبی، میگه من تاکیدم روی روحانیت به این علته چون حاکمیت انقدری که به روحانیت و مسائل مذهبی اهمیت میده به فرهنگ و هنر اهمیت نمیده. یکم به گوش ما فکر میکنم آشناست. نهایتاً به این نتیجه میرسه که وقتی یه جامعه به روشنگری برسه اونجاست که حاکمیت هم متوجه میشه که صرفاً با یه مش ماشین سر و کار نداره و کرامت انسانی با ارزشه و باید به افراد جامعهش احترام بذاره. یعنی روشنگری و بیرون اومدن از نابالغی خودخواسته انسانها به این کمک میکنه که حتی حاکمیت هم اون احترامی که انسان‌ها لایقشون هستن بهشون بذارن. خب دوستان، این بحث هم تموم شد. این کمابیش تمام چیزی بود که توی مقاله روشنگری چیست کانت وجود داره. اما خوشحال میشم که شما هم اگر این مقاله رو خوندید نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید. به خاطر اینکه من تحلیل خودم رو داشتم، ممکنه که یه سری نکات ریز و مهمتری وجود داشته که من نگفتم و خوشحال میشم که شما هم در این مورد خودتون نظرتون رو به ما بگید. مقاله روشنگری رو خیلی راحت میتونید پیدا بکنید، همه جا هست، چند صفحه هم بیشتر نیست و خوندنش وقت زیادی نمیگیره و همونطور که گفتم پیش نیاز خاصی هم نداره که بخواین یه متنی رو قبل از اون خونده باشین که بتونین این متن رو مطالعه کنید. بریم سراغ نتیجه گیری. ما میدونیم که توی یک جامعه‌ای که یک حاکمیت تمامیت خواه داره به این راحتی نیست که انسان‌ها بخوان اراده داشته باشن یا از اون نابالغی خیلی محکم بیان بیرون و عقاید سیاسیشون رو عنوان کنن یا اونجور که کانت میگه مثل یک پژوهشگر بیان و اونا رو چاپ کنن. خود کانت هم میگه که آزادی
لازمه که این بخواد اتفاق بیفته. و خب وقتی که این آزادی برای بکارگیری خرد به صورت عمومی وجود نداره، چاره‌ای نداریم که این رو به صورت خصوصی برای خودمون همیشه پیشه کنیم و ادامه بدیم. و این میتونه از مسائل کوچیک شروع بشه و نیازی نداره حتما با سیاست گره بخوره یا توی بحث‌های سیاسی باشه. این میتونه از چیزی باشه که ما برای زندگی خودمون، برای زندگی روزمره خودمون انتخاب میکنیم. یه مثال ساده از زندگی خودم بزنم. من هرگز نتونستم عضو باشگاه 5 صبحی ها بشم. امتحانش کردم، این نظریه رو اول دیدم و خیلی برام جالب بود و خیلی دوست داشتم توی زندگی خودم به کار ببرم، ولی وقتی دیدم کار نمیکنه، با شرایط جسمی خودم، با شرایط روحی خودم جور در نمیاد و آدم خیلی بد اخلاق و بی‌عصابی میشم، دیدم که این نمیتونه نسخه من باشه، همونطوری که خیلی نسخه های دیگه نمیتونه برای من مناسب باشه. و ما اگر شروع بکنیم از همین جاها در مورد این موضوع فکر بکنیم و شجاعتش رو داشته باشیم، اگر جامعه داره به یه سمتی میره، نخواهیم حتما جزئی از اون توده باشیم، بلکه نظر شخصی خودمون رو داشته باشیم، این فردیت ما رو خیلی جلو میبره. چون واقعا همونطور هم که کانت میگه یه راه طولانیه و نمیشه یک شبه به دستش آورد. پس میتونیم از همین فردیت شروع کنیم، از همین شهامت‌های کوچیک توی جامعه خودمون، توی زندگی خصوصی خودمون. و اما جمله آخر این قسمت رو شما بهتر میدونید. اسم رمز ما ساپر آوده. وقت خوش.